امروز قراره ماکارونی با گوشت قرقلی درست کنیم که طعمش خیلی خاص و خوشمزه است. پس بیاین که دست به کار شیم. اولش 2 تا نون تست میخوایم که بعد دوره هاشو جدا کنیم. بعد نون تستامون رو برش میزنیم تا به مربع‌های کوچولو کوچولو تقسیم بشن. حالا نون تستامون رو میریزیم توی کاسه و نصف لیوانم آب میریزیم روش و با چنگال نونا رو تو آب له میکنیم. بعد 400 گرم گوشت چرخ کرده میریزیم تو کاسه. یه تخم مرغ هم میشکنیم توش. 3 حبه سیر رنده شده هم میریزیم. یه قاشق چایخوری نمک و نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه هم بهش اضافه میکنیم. بعدش شروع میکنیم به ورز دادنش. وقتی اینجوری شد 1/4 لیوان پنیر پارمزان میریزیم و دوباره ورزش میدیم. حالا به اندازه یه گردوی درشت از گوشتا بر میداریم و تو دستمون قلقلی میکنیم. وقتی گوشتا رو قلقلی کردیم توی ظرف دیگه نصف لیوان آرد میریزیم. بعد گوشتای قلقلی شده رو میندازیم توش تا همه جاش آردی بشه. حالا تو مایتابه روغن میریزیم و گوشتای قلقلی رو میچیریم توش. بعد شروع میکنیم به سرخ کردنش جوری که خیلی خوب سرخ بشن. وقتی هم که اینجوری شدن برشون میداریم. حالا تو همون مایتابه یه پیازو که نگینی خورد کردیم میریزیم و 1-2 دقیقه تفتش میدیم. بعد 4 حبه سیر رنده شده هم بهش اضافه میکنیم و 1 دقیقه دیگه هم با پیاز تفت میدیم. حالا 3.5 قاشق غذاخوری رب میریزیم و خوب تفتشون میدیم تا ربمون سرخ بشه. یه قاشق چایخوری نمک و نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه هم بهش اضافه میکنیم و خوب هم میزنیم. بعدش هم 1.5 لیوان آب جوش میریزیم و یکم همشون میزنیم تا سسمون تو آب باز بشه. بعد گوشت قلقلیای سرخ شده رو میچینیم توش و یکم هم از سس میریزیم روش. حالا درشو میبندیم تا با حرارت کم حدود 10 دقیقه تا 1 ربع بپزه و سسمون هم یکم غلیظ بشه. از اون طرف وقتی آب جوش اومد 500 گرم ماکارونی رو میریزیم توش تا خوب بجوشه و نرم بشه. چون این مدل ماکارونی رو قرار نیست دم بذاریم پس بهتره یکم بیشتر بجوشونیم تا کامل نرم بشه. وقتی هم که نرم شد آب کشش میکنیم. وقتی ماکارونیا رو آبکش کردیم دوباره ماکارونیا رو میریزیم تو قابلمه و بعدش هم گوشت قلقلیا رو با سسش میریزیم روش و خوب هم میزنیم. بعد درشو میبندیم تا 10 دقیقه با حرارت ملایم بمونه و مغز پخت بشه. بیشتر از این نذارین رو حرارت بمونه چون سستون خیلی غلیظ میشه. بعد تمام. اینم ماکارونی با گوشت قلقلی ما. حتما درستش کنین که فوق العاده است. نوش جونتون.